زهرا الهام زن آوازخوان افغانستان بود و اما زهرا الهام چرا و چگونه از کابل بیرون شد؟ آیا او تنها فرار کرد یا خیر؟ معلوماتی هست که با شما دوستای مهربان و عزیز در این ویدیو به طور کامل به اشتراک گذاشته میشه. قبل از اینکه بریم سراغ معلومات در مورد زهرا الهام، ویدیو را لایک کرده و شیر بکنین. همچنان یادتان نره که چینل نارنج را سابسکرایب بکنین. زهرا الهام در 16 سالگی برنده مقام اول ستاره افغان شد. زهرا یکی از اقلیت‌های از قوم هزاره بوده که از ولایت غزنی هست، جایی که هزاران تن از آنها در ماه آگوست در سال 2018 آواره شدند. زهرا تنها زنی بود که از این قوم برنده مقام اول در برنامه ستاره افغان در یکی از برنامه‌هایی که جنبه مردمی داشته و برای مردم به این مقام رسید و اما این به این معناست که فرهنگ مردم تغییر کرده و مردم بیشتر از سالهای قبل همدیگر پذیر شدند. زهرا الهام زن روز بوده و نماینده زن افغانستان در این برنامه خودش را معرفی کرد. او گفت این پیروزی برای من به تنهایی یک پیروزی نبوده، بلکه برای من به معنای پیروزی همه زنان افغانستان می باشد، به خصوص دختر خانم هایی که علاقه بیشتر به آوازخوانی داشته و اما حمایت از سمت خانواده و اقوام نمی شوند. اما با تشدد اوضاع افغانستان و حملات طالبان بر افغانستان، زهرا الهام نیز افغانستان را ترک کرد. او در یک از برنامه‌های تلویزیونی دقیقاً 1 ماه بعد از به قدرت رسیدن دوباره طالبان چنین گفت: اگر در افغانستان می بودم زندگیم در خطر می بود. او در جستجوی امنیت بوده و به پاکستان فرار کرد. در همین حال او می گوید من با چادر فرار کردم، زیرا طالبان قادر به شناسایی چهره من در پشت این چادر نیست و از ترس زیاد با خانواده‌ام به پاکستان فراری شدم. اما زهرای 21 ساله اکنون در ملبورن استرالیا زندگی می کند. او دوباره به آوازخوانی رو آورده است و کارهای هنری خویش را نیز شروع کرده است. او اکنون با خانواده‌اش در ملبورن استرالیا زندگی می کند. او یکی از هنرمندان و آوازخوانان دولت قبلی استرالیایی بود که برای این دولت کار می کرد. در زمان سقوط طالبان نیز فرار کرد. او یکی از 31500 نفر افغانستانی بود که استرالیا برای آنها پیشنهاد اسکان مجدد داده است. زهرا الهام برای با اولین بار از آریانا بانوی آتش نشین که از طریق یوتیوب بیننده برنامه‌های و آهنگای او بود علاقمند به آوازخوانی شده است. اما زهرا الهام میگوید که خوشبختم، مرا خانواده‌ام حمایت کرد و با توانایی خوب به پیش رفتم و با حمایت خانواده‌ام توانستم که لقب ستاره افغان را بگیرم. اما زهرا الهام مورد انتقاد بیشتری از کاربران شبکه اجتماعی قرار گرفت و همه برای او می گفت صدایت را به بینی تشبیه می کردن. اما زهرا الهام همواره با شور و انرژی خاص به آوازخوانی ادامه داد. او تا اکنون آهنگای زیبا و دلنشینی را تولید کرده است که با شیرهایی با محتوای بالا و کیفیت عالی پخش می گردد. زهرا می گوید زمانی که برنده این مقام شدم
با خودم فکر میکردم چه توانایی در وجود زنهای افغانستان هست. در همین حال میپردازیم برای ای که در مورد مدیر برنامه‌های تلویزیون طلوع هم براتون بگویم. یادتان نره که چینل سابسکرایب بکنین. تا اینجا که آمدین حتما برای چینل ما لایک و سابسکرایب یادتان نره. ویدیو را با دوستایتان شیر بکنین و کامنت بدین. مسعود سنجر مدیر برنامه‌های تلویزیون طلوع برای مردم در واشنگتن باز گفت موسیقی در وجود و در قلب و خون مردم افغانستان همواره جا داشت، ولی از زمانی که طالبان تسلط پیدا کرد مردم از آوازخوانی دور ماندند و هرگز نتوانستند که این فرصت را برای خودشان مهیا کنند. و اما برنامه ستاره افغان یکی از برنامه‌های مردمی هست که دوباره به مردم این فرصت را داده و باعث تشویق جوانان زیاد شد و براستی هم که ستاره افغان بیشترین خواننده های خود را داشته است. و اما موسیقی در افغانستان همیشه مورد نقد و انتقادهای مردم قرار می گیرد و حتی بعضی اوقات به خشونت نیز می انجامد. مردم افغانستان یک مردم سنتی بودند و بیشتر دوست ندارند که زنها آوازخوان شوند. و اما ظهوری زهرا الهام و همکارایشان و همقطارایشان باعث شد تا مردم بپذیرند که دخترها هم می توانند در کنار درس و تحصیل به آوازخوانی نیز رو بیاورند. تشکر از توجهتان. یادتان نره که چینل ما را حتما سابسکرایب بکنین و برای ما بگوین که در برنامه‌های بعدی دوست دارین کدام آوازخوانه برای شما معرفی بکنیم. نور بند به یا نور بنده دخشیده دل